ادب و احترام دارم خدمت بینندگان عزیز با یکی دیگه از سری برنامه‌های رویای تنها به همراه خانم فروزان در خدمتتون هستیم. خانم فروزان با درود فرمون به دوستای عزیز به برنامه آشپزی ما خوش اومدید. من امروز برای یه صبحونه متفاوت تصمیم گرفتم که از دو تا پنیر مختلف استفاده کنم. پس برنامه غذایی امروز صبحونه است. بله. چون که تو تمام وعده‌های غذایی صبحونه رو من از نهار شام خیلی بیشتر دوست دارم، مخصوصا که آخر هفته باشه کنار خانواده و دوستان باشه. از دو تا پنیر جدا میخوام استفاده کنم، یکیش که هالومی گریل شده با ژامبون ایتالیایی و آبشن لیمویه و دیگری هم سالاد موتزارلا با گوجه و دوباره ژامبون ایتالیایی. اسم این صبحونه که میخواد درست کنید اسمش چی هست؟ همین هایی که الان گفتم اسمشون بود. تقریباً انقدر غذای ساده یا مواد اولیه توش هست. ولی اسمش طولانیه. دقیقاً اسمش اتفاقاً راجبه این خیلی جوک درست میکنن که انقدر ساده است که خود مواد اولیه تو اسم غذا هستش. این هم یکی از اوناست. خیلی عالی. خب منتظریم. بله من اول میخوام سالاد موتزارلا رو درست کنم به خاطر اینکه گوجه هامون که بوی خیلی عالی میدن، من عاشق این گوجه ها هستم. گوجه هامون بیشتر طول میکشه تو فر، حدود 25 دقیقه طول میکشه که آماده بشه. به خاطر من فر رو روشن کردم روی درجه 180 و 200 به مدت 25 دقیقه، بعد گوجه ها رو بذاریم تو فر. بعد به خاطر همین بهتره که اول گوجه ها رو آماده کنیم. من سینی برم اینجا آماده کردم. نه من این قضیه انقدر خوشگله، هر دوتاشون انگار که مثل یه دست گل میمونه وقتی که آماده میشه، خیلی زیباست. به خاطر اینکه به قول معروف میگن که اول آدم با چشمش غذا رو میخوره بعد با دهنش، این یکی از اون غذاست بهتون قول میدم. خب درست کردنش هم که انقدر آسونه که حتی کسی که تو عمرش آشپزی نکرده میتونه اینو خیلی راحت درست کنه. اولین کاری که میکنیم این ژامبونای ایتالیایی رو دور گوجه های اینجوری میپیچونیم خیلی راحت. بعدی رو شما باید درست کنیم. حتما. این ژامبونای ایتالیایی همین اسمشه؟ یعنی بریم اقامتون ژامبون ایتالیایی میخوام؟ نه پروشتو میگن که فارسی هم پروشتو میگن. بله اگه شما گیاهخوار که نیستید. من نه، من همه چیز. چون اگه گیاهخوار باشید میتونید همین غذا رو بدون ژامبونا درست کنید. آه. یا اگه این ژامبونا ندارید میتونید از ژامبونای دیگه استفاده کنید. دیدید چقدر راحت بود؟ خب حالا نه اشکالی نداره، من اینجا دستمال دارم اگه میخواید دستمال کنید. حالا این گوجه ها رو برای مدت یه رو میذاریم تو فر، بعد پنیر هالومی رو اضافه میکنیم که اینا هم یه 10 دقیقه لازم دارن. خب این گفته چیه؟ این آبشن؟ آره چند آبشن داریم ما. این آبشن لیمویه چون نسبت به آبشنهای دیگه معطر خیلی خوبه. بله عالیه، خیلی قویه. آشپزا عاشق این سبزی هستن به خاطر اینکه خیلی عطر خاصی داره. من خودم خیلی این استفاده اینم اصلا ریحونای معمولیه که بله اینم همون ریحون معمولیه که میخوام تو سالاد موتزارلا استفاده کنیم. جالبه بدونید که این سبزیجات خود خانم فروزان به صورت تازه از تو حیاتشون میچینن برای غذا استفاده میکنن. بله من زیگی خودم به باغبونی علاقه دارم و احساس خاصی که آدم از حیات خودش سبزی ها رو میچینن. خب بعد حالا میتونیم بریم سر اون یکی. بله پنیر هالومی که بی نهایت خوشمزه میشه. اینا رو به قطعات انقدی من میبرم. میخوایم من این رو بزنم کنار که؟ بله بیزمم، مرسی، ممنون. من اینا رو ردیفی میذارم، بعدش یه ذره با قلم آشپزخونه روی اینا
روغن زیتون میریزم میزنم اینا دیگه استفاده آم اینا بله برای اینا میخوام استفاده کنم اونا رو خیلی آسونه یعنی شاید بگم که یکی از آسان‌ترین صبحونه‌ای هست که هر کسی بتونه درست کنه. بعد برای هر تیکه حلامی من از دو تا شاخه آبیشم استفاده میکنم و اینا رو روشون اینجوری قرار میدم. بعد روی یکی بکنم بشه بهتر باشه. این ژامبون‌های ایتالیایی رو دور این پنیره یه جوری میچینم که از بالا و پایی ذره از پنیره بیرون باشه چون که میخوایم سرخ بشه و همین الان هم قیافش خیلی خورده شده آره این غذا واقعا من برای دوستان چند بار درست کردم خیلی این غذا رو این صبحونه خیلی دوست دارم خیلی کمکتون کنم من بله میتونید شما اونجا درست میکنید باش مرسی دو تا شاخه از اینا؟ بله دو شاخه بسته این پنیرو چون 7-8 دقیقه طول میگشه آویشانا نمیسوزه فقط خود طلای رنگ میشه پنیر رو همینجوری حتما من پخته میشه برای خوردنش یا بیشتر ترجیح میدن که اینو بله چون خیلی خوشمزه تر میشه اینجوری مطمئن من که خوشمزه میشه مرسی برنامه های قبلی که ما این غذا رو که خوردیم واقعا مرسی لطف دارید شما خیلی ممنون اینجا هم درست بکنیم مرچ هم میشینیم با بچه های پشت سرمه دقیقا همیشه غذا مخصوصا صبحونه من وقتی تنها هستم صبحونه اصلا بهم نمیچسبه همیشه وقتی دوستان کنارم هستن خب مسلما میدونش اضراف اومده نه اشکالی نداریم کنار میذاریم بعد واسه این پنیر این بوفالو موزارلا هستش به خاطر اینکه با شیر تازه بوفالو درست کردن که کمی نسبت به پنیرهای معمولی موتزارلا خیلی لذیذتر کالری بالایی هم دارن پنیرها کلا هم این همون پنیر قبلی خب بیشتر ما الان به پروتئینش داریم فکر میکنیم ولی مسلما آره فکر کنم این یه خورده پرچرب باشه شیر بوفالو معمولا شیر پرچرب بله این حالومی رو با شیر بز و گوسفند درست میکنن ترکیبش بعضی موقع از شیر گاو هم استفاده میکنن ولی آره شیر بوفالو از شیر تازه بوفالو استفاده میکنن که خیلی این نوع سالاد لذیذی میکنه و این قسمتش به جز گوجه که تو الان تو فره خیلی راحته پنیر رو به هر قطعه هایی که خودتون دوست دارید میتونید ببرید من معمولا ورقه ورقه میکنم جوری میبریم برای نازک دیگه بله بعضی ها مثلا همون بعضی موقع درسته میذارن که خود مهمون ها خودشون هرش کنه اندازه دوست بله داشتن. کاری که میکنیم این میتونید شما اگه دوست دارید کاری کنید این برگای لیمون رو اول روی خورد میکنیم جدا جدا بله آره میتونید یکیشو میتونید برای تزیین درسته بذارید یه خورده همیشه تزیین بشقاب غذا وقت میبره و حوصله ولی خب با یه ذره زحمت میتونید خیلی بشقاب قشنگی رو درست کنید و اینو اینجا میذاریم پنیر رو هم میچینیم این هم احتیاج به پختن داره یا نه اینا رو من دارم خام میذارم فقط گوجه های پخته رو میذارم اینو آماده میذارم بعد که گوجه رو گذاشتیم روغن زیتون میریزیم روش و چیز دیگه ای لازم نداره آماده سر بله اینم میذاریم کنار اینه من کمکتون میذارم نه مرسی اوکی بعد آره سر میکنیم برای 15 دقیقه گوجه ها که دارن
کباب میشن اینا رو هم اضافه میکنیم به ظرف فر. یعنی بعد از 15 دقیقه که گوجه ها گذاشتید داخل فر، 15 دقیقه که گذشت اونا رو میذارید. بله داخل. چون اینا 10 دقیقه طول میکشه، گوجه ها 25 دقیقه. بله چون اینا رو ما نمیخوایم آبیشن رو زیاد بسوزونیم، به خاطر اینکه با حرارت زیاد این روغنای خوبی که داره برای بدن برای سلامتی خوبه تبخیر میشه. درست. و این پنیرش هم که خیلی زود کباب میشه، وقت زیادی نداره. پس آماده میشیم تا 15 دقیقه دیگه به سراغ گوجه ها. بله. ده دقیقه همون گذشته و فکر میکنم که الان دیگه گوجه هامون پخته شده باشه، درسته؟ بله پویا جان، اگه زحمتی نیست برای چشم پس از فر گوجه ها رو بیارید که این پنیرها رو کنارشون بچینیم. خب حالا اینا رو پنیرامون رو میچینیم. بعد من میخوام فقط اگه دوست دارید میتونید یه برش خیلی کوچیکی به گوجه ها بدیم که یه خورده نمک و فلفل بزنیم. آه این داخلشون؟ بله چون به هر حال خود ژامبونا نمکی هستن، ولی اگه دوست دارید بیشتر مزه داشته باشه میتونیم یه ذره فلفل سیاه روشون بریزیم. نه به داخلش بریزیم، به همجا روشون؟ آره همین بله همین روش میریزم. و این برشی که به گوجه ها دادم کمک میکنه خب به بیشتر برشته شدنشون. خب حالا اگه دوست دارید درش گرمونم تو فر. بله الان من دیگه این ظرف مونو کم آماده میکنم، فقط یه ذره زیتون روش میریزم و تنها کاری که باید بکنیم اینه که 10 دقیقه صرف کنیم تا گوجه ها بهتر بپزه و پنیر آرومیمون برشته تر بشه و روی میچینیم. و اگه دوست دارید میتونید کمک کنید که این اینم ببرم اینو بله آماده کنید که دوستامون از گشنگی نمیرن. خب الان من اینو شجوری ببرم. اگه زحمتی نیست به زاویه ببرید. حالا دیگه با چه زفامتی؟ هر چقدر دوست دارید تر من یک سانس یک سانس تونیم فکر میکنم که این 25 دقیقه هم گذشته. اگر سلام میدید برم درش. بله حتما فکر کنم یه 25 دقیقه بیشتر شد به خاطر اینکه پنیر رو گفتم تا اونجایی که طلایی رنگ بشن باید صرف کنیم، یه حدود 15 دقیقه بیشتر شدش. اینجا فقط مواظب باشید خودتون رو نسوزونید. نه مراقبم. مرسی، خیلی ممنون. حالا این سینیمون هم که قبلا آماده کردیم با ریحون و پنیر موتزارلا و روغن زیتون هم روشون زدیم و تنها کاری که باید بکنیم اینه که گوجه ها رو برداریم و بچینیم تو ظرفمون. خیلی خوشگل شده، خیلی هم زیبا. بله مرسی. گفتم این غذا همونقدر که لذیذ هست به همون اندازه خوشگل هم هستش و خیلی اشتها آوره. بله خیلی اشتها آوره. اون
ممنونم که شما آماده کردید. ممنونم برای نیم ساعت بریدن. فقط تنها چیزی که الان لازم داریم یه کافی خیلی خوشمزه است که این صبحونه عالی رو با دوستان عزیزمون میل بفرماییم. اینم از صبحونه که تو این برنامه براتون آماده کردیم. ممنون از اینکه وقتتون رو گذاشتید و با ما بودید. خب صبحونمون تمام شد. الان با بچه های پشت صحنه میشینیم تا 5 دقیقه دیگه تمامش میکنیم. بازم برنامه بعدی در خدمتتون هست. مرسی. خدا نگهدار. خدا حافظ.